راست گل خودت آقا من من می‌خواستم بگم دیگه قرار نبود اینجوری. امروز اومدیم مردم رو به چالش بکشیم. هر کی برنده شه 500 یورو. حالا داخلش نه نگو داش اینو 50 سنت. بریم سراغ چالش اول با نفر اول. بازی اول یه گل پوش ساده. یه دست من میزنم دستم. اوکی. آره خیلی خوب. بریم آرمان. چیز. نیارم. چالش اولمون رو با گلیاپوت شروع می‌کنیم. این برش خب اشاره شدیم. خب برو. ساعت شد. بعد گل. شو گرفتی که پاسو بگم بازی کنم. بتونی من که باختایی که دادم بود سنگین ولی حالا برگشتم با کامبک. این گل بودو ای استعلام میگیرن چیه قسم ده تا خوک بیف زدم منو زندم صندلی شاگرد فقط بودم بزن دو فاشون میخونم با این که زشتم منقر روز زدم روش کوش ای وای گل دادی نگیری واختی از زده 4-3 شده الان هنوز 3-3 نه 4-3 ایشون اوه تکنیک آخر رو یه 50. خب بازی اول برنده شده این 50 تومن برد میدیم برای چالش دوم یه 50 تومن دیگه یا نه با شما حسن کنم. آره دیگه بریم سنگ کاغذ قیچی سنگ کاغذ قیچی من باختم که سنگ کاغذ قیچی سنگ کاغذ قیچی دوتا سنگ کاغذ قیچی اینم بردی بریم سوم. خب اول شما میندازی یا من بندازم؟ یکی چه من؟ یکی دوتا شکستمون کرده وای وای من پیام خیلی ممنون. یکی دست در نکنه. بازم چالش نداری؟ چالش همون سر کشید. خیلی ممنون بچه دستتون ننه. دست شما خیلی خوشحال شدم. چند آقای فیلم بردار. خداحافظ. بچه بازی اول گلیاپوت ساده با هم مشورت کنید اینه نوبت شما الان نمیدونم افتادیم چرا اصلا با اون دست رو وا کردی چرا گل میده نفهم این گل حد زدن اینه رسو آیو وای نه هل نو نه ببخشید جایزه برای خودتون اینه دیگه فکر کنم درست Meanwhile شخصا میگم که سخت شد اینجوری میکنی؟ نمیکنی؟ این گل
شما بازی اول واقعا باختیم؟ باختی دیگه اولی باخت سنگ کاغذ قیچی نه فرق نداره سنگ کاغذ قیچی سنگ کاغذ قیچی سنگ کاغذ قیچی سنگ گویش اگه برای جالبه بازی قبلی هم باختم 100 تومن میگیرید میرید بیرون مطمئن 100 تومن پول بیار سدیه هم داد باریدش کنید روکرتم شب بخیر خدا نگه لفظم گردن میزنه کیوتیم واسه دیلری خیلی کیوتی تو به این حرف خوبی اسمت چی اول؟ آقا سامیار گل خب آقا این گل خب نه خب الان بگو الان باز دوی تازه نشده قدرتم خوش به میگن شایی میگن نوکرم داشت پسر خوبی هم اگه فوش دادم همش رو خودم عمل کنم پست دادم داشت این جوینت رو میزنم نصف عمرم پیشم 20 کردم کشان استولن دیگه میزنم جی کلن داشه تکنیکی ولی فاز جی کلن مثل گله تکو تنها داشته تمیشه رو فاز برده اینا دامم بودم با فن صدبا دیگه به من افتاد با گله شاین خونه داره سیدک سریان شایی همیشه همینه بوده همه ولم کردن راهون نسته قسم به مادرم قسم به جاستین بیبر حد کردی 50 درست شدی آقا چیکار کنم با پول شما 5 تا ماشین میگیرم 2 تا میداری نوکرتم من مبارکت اگه معیار نگیره مساوی میشیم دیگه این سخت شد مساوی شد خب این گل امیدوارم معیار با این همه عدد اگه معیار نگیره بردی دیگه هر باختی تبریک یا شانس قول دیگه اونجوری نگاه نکن من قرار نیست چیزی باختی اولی باختی اصلا سوالش اولو بردین میرین برای دومی یا نه همینجا اگه دومی رو ببرید 100 تومن میشه اگه ببازید 50 تومن از دست شما بازی کنید بازی کن خیلی خوب پس آرمان تا الان خیلی نتایج آره من کلا باختم تا شانس زیاد خفنی ندارم سنگ کاغذ قیچی آره هر جا دوست داری بابا هر مدل راحتی سنگ کاغذ قیچی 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 خب یک سنگ کاغذ قیچی باری که تمام شد دیگه الان دو شد 3-2 100 بازی بدون بازی بدون بچه بازی نه تموم شد داداش باختی بازی قطری دوست عزیز بطری هم بازی کنی ببریم بطری رو برید 150 بطری نیستی 100 تومن رو میگیری میری 50 یه استراتژی خوب دش مبارکه یه 50 دیگه بدی آها دستتون نکنه تو ویدیو ما شرکت کرد